هر روز این کارو میکنی؟ جدی؟ چند ساله؟ واقعا؟ دیگه همه‌شون شما رو میشناسن. تأثیری هم تو زندگی خودتون داشته؟ برای دل خودتون. ولی بی تأثیر نیست این مهربونی ها قطعا. دعوا میکنن. خودتون تو خونه هم گربه داری؟ نه. فقط همینجا. با این بچه گربه رو خدا الهی سیر شدن نمیخورن. پارک نیامرم. تو سنجی بری بالا. بیا اینجا گل لاله است، نگاه کن.
حوض داره مردم دورش میچرخن. آره. نه خاله جمیله و دایی محمد برای ماها میفرستن. یه دوش بزنیم تو رسیم. این آهنگر گذاشته اینا روز قبل آشورا هست. نه چیزی نه. این درخت ها که این شاید خونه هم خیلی قشنگه. کاج مطبق. خواهران منصوریان کافه هم زدن. تو بری یه قیمه میسن که تو وقت مقادیه زن. نه دارم فیلم میرم. کدوم باید برگردیم؟ اینجا همونجاست که بستان ها این ور همون دور استخر دیگه. خب چرا بستان؟ چی؟ زنده که مرده؟ بیشی خوبی حالت خوبه؟ آره بابا گوشش تکون خورد. یه حالت خوبی؟ ای